هاروی کلاً عاشق طبیعت بود. هر وقت فرصت پیدا می کرد تنها می زد به دل جنگل و ساعتها همونجا توی سکوت و آرامش سفر می کرد. اون یه مرد مجرد بود که هیچ چیزی جلودارش نبود. عاشق کشف جاهای بکر و دست نخورده بود و اصلاً هم نمی ترسید که تنهایی بزنه به دل طبیعت و ماجراجویی کنه. شب شد و هاروی رسید به یه روستای ساکت و تاریک. همه جا خاموش بودن و فقط صدای خودشو میشنید. انگار کل دنیا خوابیده بود و فقط اون بیدار بود. یعنی چی؟ چرا کسی نیست؟ مگه اینجا آدم نداره؟ فقط چند تا نور کمسو اون دورها بود و بقیهش مثل یه شب سنگین بی صدا و تاریک بود. هاروی با تعجب جلوتر رفت. خونه ها انگار سالها بود رنگ زندگی رو ندیده بودن. همه چی متروکه و داغون بود. درای چوبی شکسته دهن باز کرده بودن و حالا جای آدما پناهگاه حیوانای ولگر شده بود. هاروی چشم چرخوند و همه جای اون خرابه ها رو برانداز کرد. دریغ از یه رد پا یا سایه. همه چی به هم ریخته بود. وسایل کهنه و شکسته وسط خاک و تاریکی مونده بودن. انگار صاحباشون یهو قایم شدن یا مجبور شدن فرار کنن. هاروی قدم توی کوچه های ساکت روستا گذاشت. دلش نمیخواست همینطوری بی جواب برگرده. تا اینکه چشمش به یه خونه روشن افتاد. همین که نور از پنجره هاش بیرون میزد انگار امیدی تازه تو دلش زنده شد و قدماش سریعتر شد. پشت پنجره رفت و لحظه‌ای به داخل خیره شد. اونجا یه زن بود با بچهش. هاروی خیلی آروم با دست به شیشه زد تا نترسن و متوجه حضورش بشن. در با یه هول کوچیک آروم باز شد. هاروی پا توی اتاق گذاشت. خیلی بی صدا. زن و بچه هم همونطور ساکت فقط نگاش کردن. هاروی آروم معذرت خواست. بعد با یه اشاره اجازه گرفت که بیاد بشینه. هاروی کنار زن و بچه نشست و با کنجکاوی پرسید: این روستا چرا انقدر عجیب غریبه؟ چرا اینجا هیچ کی نیست؟ این خونه ها چرا اینجوری متروکن؟ زن آهی کشید و شروع کرد به حرف زدن. چند سال پیش یه بیماری همه‌گیر افتاد توی روستا. یکی یکی همه مریض شدن و آخرش تقریبا همشون مردن. زن و مرد، پیر و جوون، همه یکی یکی پرپر شدن. نفرین و بیماری افتاد به جون روستا و هیچ کس رو به حال خودش نگذاشت. بعضی از روستایی‌ها میگفتن چاره ای نیست، باید بریم پیش ناظر تا این نفرین رو از روستا برداره. آخه ناظر یه جادوگر قدیمی و کاربلد بود. با چند تایی از آدمای روستا راه افتادیم سمت جنگل و دنبال خونه ناظر پیر، شاید بتونه نفرین و این بیماری لعنتی رو ازمون برداره. کلبش وسط جنگله. اون با دخترش تنها زندگی میکنه. انگار ناظر منتظر ما بود. رفتیم و ازش خواستیم نفرین و بیماری رو ازمون دور کنه. ناظر گفت این طلسم رو انجام بدید تا زنده بمونید، اما تا ابد حبس خونه خودتون میشید. نمیتونید بیرون بیاید، نه حتی میفهمید زمان چطوری میگذره. پا از خونه بیرون بذارید میمیرید. ما چند نفر توی روستا طلسم ناظر رو انجام دادیم که زنده بمونیم. ولی خب میبینی چی شد؟
الان توی خونه زندونی هستیم. هاروی که حرفای اون زن جوون شنید یه دفعه رفت توی فکر. باید ناظر رو پیدا کنم. از زن خوشش اومده بود و دلش میخواست مال خودش باشه. یه دفعه بی مقدمه گفت اگه کمکت کنم با من ازدواج میکنی؟ زن که غافلگیر شده بود فقط بهش زل زد. بعد کم کم یه لبخند آروم نشست روی لباش. هاروی راه افتاد دنبال ناظر به امید اینکه بتونه به اون زن جوون کمک کنه. عجله هم داشت چون میدونست وقت خیلی مهمه و نباید دیر بجنبه. هاروی با نشونی که زن بهش داد زد به دل جنگل تا جادوگر رو پیدا کنه. بالاخره نشونی اون کلبه رو پیدا کرد. یه کلبه‌ای توی تاریکی، اما کنارش یه مرد نبود. یه زن پیر بود. یه زن پیر با چشای سیاه و خالی بهش زل زده بود. هاروی شوکه و وحشت زده با دیدن اون عجوزه با چشمای خالی یه قدم به عقب رفت. پیرزنی خنده زشتی کرد و با انگشت به هاروی اشاره کرد که بیاد جلوتر.